اکتوپوس از ما که بروتای خینه کده خب خینه ایه لیکن دانش کسی دندانش خورش نکده دندانش چیزش ده سوس شده نه دندانش بخی سوس لوشتی دندانش کسی خورش نکده چیمانش هم کم خیجه خب یک دانش کم کتا یک دانش کم چیمانش برسه به ساحل سمندر دخترو زیاده همزو خاطر اوی چیمت بزنه برای نان ازم کدوی دن روی اکتوپوس تیار کردیم